سلام، من مرضیه هستم و اینجا کانال خیاط شوه. به خیاط شو خیلی خوش اومدین. وست ها یک تنپوش بسیار زیبایی هستن که میتونه استایل خانم ها رو خاص و بی‌نظیر کنه. برای همین تصمیم گرفتم برش و دوخت یک وست زیبا رو بهتون آموزش بدم تا استایل بی‌نظیری داشته باشین. پس تا پایان این ویدیو همراه من باشید. برای دوخت این وست نیاز به یک قد لباس داریم. اول پارچه رو دولا میکنیم و بعد دوباره دولا رو دولا میکنیم تا پارچه چهارلا بشه. از قسمت چهارلا از بالا 1 تا 2 سانتی متر برای زاپاس دوخت پایین میاییم و یک خط صاف میکشیم. از گوشه چهارلای پارچه به اندازه 7 تا 8 سانتی متر جلو میاییم و علامت میزنیم و مجدد از گوشه چهارلا 2 سانتی متر به سمت پایین میاییم و علامت میزنیم و این دوتا علامت رو به صورت هلال به همدیگه وصل میکنیم و هلال یقه پشت رو میکشیم. از گوشه هلال یقه به اندازه 20 تا 25 سانتی متر جلو میریم و یک علامت میزنیم. از همون علامت به اندازه 6 سانتی متر ثابت پایین میایم و یک علامت دیگه میزنیم و این قسمت رو مشخص میکنیم و این قسمت خط سرشانه میشه. سر متر رو گوشه گردن میذاریم و به مقداری که دوست داریم سرشانه وستمون بلند باشه به صورت کج به خط سرشانه میرسونیم. من این مقدار رو 20 در نظر گرفتم چون میخواستم سرشانه وستم تا روی بازوهام بیاد. حالا باید بلندی وست رو مشخص کنیم که من 70 سانت در نظر گرفتم برای بلندی وستم که از گوشه هلال یقه به اندازه 70 سانت تا پایین رو علامت میزنیم. از قسمت پایین و از سمت چارلا به اندازه 1/4 مقداری که دوست داریم وستمون آزاد باشه جلو میایم. من این مقدار رو 25 در نظر گرفتم چون میخواستم گشادی کل وستم 100 باشه که 1/4 شد 25 و بعد انتهای سرشانه و انتهای خط پایین وست رو به همدیگه وصل میکنیم و بعد هم که دور تا دور وستمون رو با زاپاس یکسان قیچی میکنیم. حالا یکی از قسمت ها رو کنار میذاریم که در واقع تکه پشته و اون تکه‌ای رو که میمونه تکه جلوست که باید براش یقه جلو رو طراحی کنیم که هم میتونیم یقه گرد و هم یقه 7 یا هر نوع یقه دیگه‌ای که دوست داشتیم رو براش طراحی کنیم. من یقه 7 رو انتخاب میکنم و به اندازه 15 سانتی متر از بالا پایین میام و یقه 7م رو میکشم. خب یقه طراحی شد، اضافاتش رو قیچی میکنیم. حالا برای تمیز دوزی یقه هم میتونیم از نوار روب استفاده کنیم و همین که سجاف طراحی کنیم. من سجاف رو ترجیح میدم. برای سجاف یقه یک تکه پارچه رو از راستا دولا میکنم و پارچه رو زیر یقه میذارم چون میخوام یقه تنه اصلی رو شابلون کنم و سجاف رو دقیقاً اندازه یقه تنه اصلی در بیارم به صورتی که توی تصویر میبینین. من میام و پارچه رو زیر یقه اصلی میذارم و سجافم رو طراحی میکنم. لبه های خارجی سجاف رو هم به هر شکلی که خواستیم میتونیم طراحی کنیم و حالا دیگه این سجاف آماده است که روی لباس نصب بشه. برای قسمت پشت هم احتیاج به سجاف داریم که یک تکه پارچه رو مجدد از راستا دولا میکنیم و زیر یقه میذاریم چون دقیقاً میخوایم که سجاف فرم یقه برش بخوره. فقط بعد حواسمون باشه که سرشانه های سجاف جلو و سرشانه های سجاف پشت دقیقاً هم اندازه باشه. برای این وست به 2 تا کمربند احتیاج داریم که پهنای این کمربندها میتونه هر اندازه‌ای که دوست داشتیم باشه و بلندیشون به میزان 50 سانتی متر باشه. حالا بریم برای دوخت. برای دوخت اول باید سجاف رو لای بزنیم و کنارهای اون رو به اندازه 1 سانتی متر تا بزنیم و اتو کنیم. من میخوام سجاف لباس به روی کار برگرده، پس سجاف رو به پشت کار میذارم، یعنی الان پشت سجاف و پشت لباس به سمت منه و با زاپاس یکسان شروع به دوخت میکنم. اگه شما خواستین سجاف به پشت کار برگرده باید سجاف رو روی کار بذارید و بدوزید. من پایین سجاف رو به صورت صاف دوختم. شما اگه دوست داشتین میتونید نوک تیز بدوزید.
حالا سجاف رو به روی کار برمیگردونیم. برای اینکه سجاف راحت تر به روی کار برگرده باید یک دوخت نگه دارنده روی سجاف بزنیم. به این صورت که اضافه دوخت رو به سمت تنه لباس میدیم و یک دوخت نیش رو به فاصله تقریباً 2 میل از دوخت اولمون روی اضافه دوخت میزنیم. برای هر دو سمت یقه این کار رو انجام میدیم. اسم این دوخت سنگین یا نگه دارنده است که برای دوخت نگه دارنده سجاف به هر سمتی که قرار برگرده زاپاس دوخت رو به همون سمت میخوابونیم و دوخت نیش رو انجام میدیم. حالا برای اینکه سجاف راحت تر به روی تنه اصلی برگرده باید گوشه های کار رو چرت بزنیم، یعنی از لبه کار تا 1 میل مونده به دوخت اصلی رو یک برش بزنیم با نوک قیچی. فقط باید حواسمون باشه که به دوخت اصلیمون آسیب نزنیم. حالا خیلی راحت سجاف رو به روی کار برمیگردونیم و کار رو یه اتو میزنیم. بعد هم لبه های کناری سجاف رو که تا زده بودیم و اتو کرده بودیم روی اون رو یک دوخت نیش میزنیم تا سجاف به تنه اصلی وستمون فیکس بشه. قسمت جلوی لباس آماده شد. حالا باید تکه جلو و تکه پشت و سجاف پشت رو به همدیگه وصل کنیم. به این صورت که ابتدا 2 سرشانه پشت و جلو رو روی هم میذاریم و از انتهای کار 2 لبه سرشانه رو به همدیگه فیکس میکنیم. به این دلیل این کار رو از انتها شروع میکنیم چون در قسمت یقه سمت جلو زاپاس دوخت رو دیگه نداریم چون ما سجاف جلو رو دوختیم. پس قسمت جلو از قسمت پشت 1 سانت کمتره و این 1 سانت اضافه در قسمت پشت در واقع زاپاس دوخت میشه برای وصل سجاف پشت. بعد از اینکه سرشانه های پشت و جلو رو روی همدیگه فیکس کردیم حالا سجاف پشت رو روی قسمت جلوی لباس میذاریم و با سوزن سرشانه های سجاف و سرشانه های بالاتنه رو و در واقع سرشانه های وست رو روی همدیگه فیکس میکنیم. گفتیم که سرشانه جلو از سرشانه پشت و سجاف پشت 1 سانت کمتره. حالا برای وصل سجاف و یقه پشت طوری باید دوخت کنیم که دقیقاً دوخت ما تا این 1 سانت باشه و با یک سوزن یا یک علامت ابتدای این 1 سانت رو مشخص میکنیم، یعنی جایی که یقه جلو تمام میشه و ما فقط تا اینجا رو میدوزیم. بخشی از سرشانه رو شروع میکنیم به دوختن و تا این علامت رو میدوزیم. وقتی به این علامت رسیدیم سوزن رو توی پارچه نگه می‌داریم و پارچه رو میچرخونیم و هلال یقه رو میدوزیم به اندازه زاپاس دوختی که گذاشته بودیم و دوختمون رو دقیقاً تا همون علامت 1 سانتی که گذاشته بودیم ادامه میدیم. مجدد به اون علامت که رسیدیم سوزن چرخ رو توی پارچه نگه می‌داریم و پارچه رو میچرخونیم و دوباره مسیر دوختمون رو ادامه میدیم و بخشی از سرشانه ها رو میدوزیم. حالا گوشه های کار رو چک میکنیم که از تمیز بودن گوشه ها مطمئن بشیم. گوشه ها اصلا حالت پله‌ای نباید داشته باشه و باید دقیقاً مثل تصویر باشه و دیگه میتونیم کل سرشانه های 2 سمت رو به هم دیگه وصل کنیم. شما از همون ابتدا میتونستین که کل سرشانه ها رو به هم بدوزین اگر از دوختتون مطمئن بودین، اما چون من آموزشم طوریه که افراد مبتدی هم از این آموزش استفاده میکنن، اول بخش کوچکی از سرشانه ها رو افراد مبتدی بهتره که بدوزن که اگر که دوخت سرشانه هاشون تمیز نبود و نیاز بود که این دوخت رو بشکافن، مسیر زیادی رو نخوان بشکافن و یک بخش کوچکی رو بشکافن. پس اگر مطمئن هستین که کارتون تمیزه و میتونین دوخت تمیزی داشته باشین، از همون ابتدا کل سرشانه ها رو دوخت بزنید. سرشانه های پشت و جلو به هم دوخته شدن و گوشه گردن به همین تمیزی در میاد بدون هیچ پله‌ای. برای اینکه سجاف پشت هم راحت تر به عقب برگرده یک دوخت نگه دارنده یا سنگین باید روی سجاف پشت بزنیم. زاپاس دوخت رو به سمت سجاف میدیم و با فاصله 1 میل از دوخت اصلی روی زاپاس رو یک دوخت میزنیم.
پهلوهای این وست به همدیگه وصل نمیشن و پهلوهای اون بازه و با 2 تا کمربند به همدیگه وصل میشن. پس 2 تا نوار مستطیل شکل به پهنای دلخواه و به بلندی 50 سانت آماده میکنیم. از وسط اون رو تا میزنیم و گوشه های اون رو با زاپاس 1 سانت میدوزیم. فقط یک سر اون رو نمیدوزیم که از اونجا بتونیم این نوارها رو به رو برگردونیم. حالا باید کمربندها رو به تکه پشت وست وصل کنیم. فقط باید حواسمون باشه که 2 تا کمربند دقیقاً مقابل همدیگه قرار بگیرن و بالا پایین نشن، چون که درز پهلوی قسمت پشت و جلوی وست به هم دوخته نمیشه و باز این درز پهلو و فقط به وسیله کمربنده که این وست به همدیگه وصل میشه و بعد هم دور تا دور این وست رو تو میذاریم به اندازه 1 سانت و 1 دوخت روی اون میریم. این وست بدون الگو دوخته شد، اما میتونید برای دوخت این وست از الگوی سرشانه افتاده هم استفاده کنید که آموزشش رو بالا براتون گذاشتم. حتما این آموزش رو ببینید.